خانم زیبا، برای پوست زیبا و تمیز و پوست یه دست بدون لک حتما نیازه که چند بار در روز پوستتو شستشو بدی و اینکه با موادی شستشو بدی که حتما فوم شستشو باشه. سعی کنید با صابون و شامپوی بچه شستشو ندید، چرا که باعث خشکی بیش از حد پوستتون میشه و بتونید حداقل اونو کرم آبرسان استفاده کنید یا در واقع کرمای چرب مرطوب کننده که بشه پوستتون خشک نشه و باعث چروک زیاد نشه. حداقل در زمان خیلی زود به پوست چروک و پیری پر نخوریم. همیشه زیبایی رو در